هموطنان عزیز، مرگ خامنه‌ای مرگ استبداد دینی و پایان رژیم ولایت فقیه است. اکنون زمان برقراری آزادی و حاکمیت مردم است. از جانب مقاومت مردم ایران اعلام می‌کنم که شورای ملی مقاومت ایران بر اساس طرح 10 ماده‌ای اعلام شده برای انتقال حاکمیت به مردم ایران دولت موقت را اعلام کرد. سابقه اعلام دولت موقت به مهر ماه سال 1360 برمیگردد. مردم ایران همچنان که در قیام دی‌ماه نشان دادند، خواهان آینده‌ای بر اساس یک جمهوری دموکراتیک هستند و شیخ و شاه ستمگر و دیکتاتور را نفی می‌کنند. به جامعه بین‌المللی اعلام می‌کنم تنها مردم ایران مشروعیت تعیین آینده سیاسی کشور خود را دارند. پیوسته گفتیم که سرنوشت را مردم ایران با خون فرزندان رشید خود می نویسند و نیازی به دخالت خارجی نیست. پیوسته گفتیم که خواهان پول یا حضور نیروهای خارجی در خاک ایران نیستیم. اکنون زمان همبستگی و وحدت علیه بقایای دیکتاتوری مذهبی و فاشیسم سلطنتی است که به دنبال ربودن انقلاب دموکراتیک و حاصل 47 سال رنج و خون مردم ایران و فرزندان رشید آن هستند. شورای ملی مقاومت ایران، دیرپاترین ائتلاف دموکراتیک و مستقل در تاریخ ایران، متکی به مقاومتی با 100,000 شهید راه آزادی، طرح جبهه همبستگی را از 24 سال پیش با اصول استوار و ثابت و ملی و میهنی ارائه کرده است. این طرح از همه نیروهای سیاسی در جبهه مردم ایران که به سرنگونی استبداد دینی و برقراری جمهوری دموکراتیک مبتنی بر جدایی دین و دولت ملتزم هستند، می‌خواهد که در این زمان حساس با وجود تفاوت‌هایشان همبسته و متحد عمل کنند. در همین جا از پرسنل وطن پرست ارتش می‌خواهم در کنار مردم ایران بایستند. سپاه پاسداران و سایر نیروهایی که رژیم را حفظ می‌کنند باید سلاح‌های خود را زمین بگذارند و به مردم تسلیم شوند. دانشجویان، کارگران، نفتگران، کشاورزان، کسبه جوان، پرستاران و معلمان از زن و مرد تا اطلاع ثانوی و استقرار دولت موقت، سربازان و افسران وطن در ارتش آزادی بخش ملی و حافظان جان و سلامت و ایمنی و حل و فصل امور و مشکلات مردم ایران هستند. بر اساس مصوبات شورای ملی مقاومت ایران، دولت موقت بعد از استقرار در خاک میهن موظف است ظرف 6 ماه انتخابات آزاد و عادلانه برای تشکیل مجلس مؤسسان و قانونگذاری ملی را برگزار کند. وظیفه این مجلس تدوین قانون اساسی و تعیین نظام جمهوری جدید کشور، قانونگذاری به منظور اداره امور جاری تا تشکیل نخستین مجلس ملی طبق قانون اساسی جدید و تعیین دولتی است که بعد از استعفای دولت موقت 6 ماهه عهدهدار امور کشور تحت نظارت مؤسسان است. بار دیگر تاکید می‌کنم که شورای ملی مقاومت و دولت موقت نه به دنبال قدرت بلکه در پی انتقال آن به جمهور ملت است. سلام بر مردم ایران، پیروز باد انقلاب دموکراتیک ایران و برقرار باد جمهوری دموکراتیک.